دوستان ما تو رادیو کوهنوردی تحول جدیدی راه خلفی تو بحث ارتباطات ایجاد کردن. نقطه نظری که به حال تو حوزه رسانه ایجاد شده، اون سطح توقعی که مردم در رابطه با تلاشایی که دارن میکنن و نمادی که نشان دهنده حقیقت و شفافیت هستش تو بچهای رادیو کوهنورد من دیدم و ازشون تشکر میکنم. امیدوارم که همیشه موفق باشن و جای تشکر داره از آقای رحیمی و همکارانشون که به نوعی باعث شدن که کفه ترازوی بچه های رسانه رو به یه نوعی بالاتر بردن، سطح توقعات ما رو هم کشیدن بالاتر و ما همیشه همراه و همگام با دوستان بودیم و خوشحالیم که اعضای مجموعه خانه مطبوعات ما از دوستان ایشون هم تشکیل شد. حالا افرادی هم که حالا به نوعی تا حالا وارد خانه مطبوعات نشدن با هماهنگی و حمایت دوستان وارد بشن. آینم یه نکته من تا یادم نرفته بگم، به نکته بسیار خوب اشاره کرد دوست بزرگ آقای دکتر عباس‌زاده. ما یه استارتی رو با رمی زدیم در خصوص ما رابطین خبر جوانانمون رو داریم در حوزه روابط عمومی که در سطح شعب ما فعالن، همینطور رابطین خبر امداد و همینطور رابطین خبر داوطلبان. این دوستان نیازمند یه دوره‌هایی بودن که آقای رمی هم موقع اومد یه چارتی رو تقریبا کشیدیم و اینها. خب بچه‌ها عوض شدن، بعد دیگه خورد به بحث کرونا، اینا مقدار فاصله افتاد. اگه بتونیم تو این زمینه ما دوباره این استارتو بزنیم که بچه‌های ما در زمینه خبری آموزشی در حالت خبرنویسی اینها ببینن، از اون طرف هم قرار بود که بچه‌های ما بحث آموزش امداد داشته باشه. این اگه آره خروجی همین جلسه باشه ممنون. آقای رحیمی هم که در اون زمانی که من معاونت جوانان بودم که خب خیلی زحمتشون میدادیم تو برنامه‌های مختلفی، همیشه حضور پررنگ و در اصل با انرژی رو داشتن، چون خواستگاه من یه خواستگاه فرهنگیه در جمعیت لمر. من از ابتدای خدمتم در سازمان جوانان بودم که بخش فرهنگی در اصل جمعیت لمر بوده و بعد هم در اینجا که خب در کسبت معاونت جوانان بودم چند سالی رو در خدمت دوستان و آقای دکتر چرخساز عزیز. اونجا هم در اصل ما مباحثمون بیشتر مباحث فرهنگی بود و در کنارش ما سعی می‌کردیم به امداد و دیگر مسائلی هم که در جمعیت هست رسیدگی بکنیم. خوشبختانه یک وجه اشتراک خوبی رو ما از این بابت خواهیم داشت، به خاطر همون هم بود که من آقای رحیمی که در از پیشنهاد جلسه رو دادن گفتم که ما حتما با دوستان باشین که انشالله بتونیم یک باب همکاری خوبی رو در حوزه در از فرهنگی جمعیت هلال احمر که حالا همون بخش بیشترش جوانان و بخشی هم در حوزه داوطلبان هست رو بتونیم انشالله استارت بزنیم. خب یک جرقه هایی رو آقای رحیمی در همون زمان در دوران معاونت جوانان زده بودن در خصوص بعضی از همین انجمن ها، بعضی از همین کارهایی که میشه به طور مشترکاً با جمعیت هلال احمر انجام داد. بخشش تا حدودی پیش رفت، بخشش هم ما تنبلی کردیم. حالا آقای رحیمی بنده خدا خودش همیشه پیگیر ماجرا بودن. امروز جمعیت استان البرز با یک جمعیت جوان، با یک جمعیتی که داره فرهنگ های مختلفه به دلیل مهاجرپذیری استان البرز، نیازمند اینه که ما تو بخش فرهنگی بتونیم تنوع بسته های فرهنگی زیادی رو داشته باشیم تا بتونیم در جذبمون به جذب حد اکثری که اون هدف اصلی ما هست برسیم، که در انتهای این جذب هم ما به دنبال در اصل هستیم که هم امداد هم بخش داوطلبانمون رو از همین درگاه ورودی بتونیم قوی بکنیم. این وجه مشترک و این بخش از کار قطعا میتونه خیلی کمک حال باشه و امیدوارم که منشأ خیر و برکتی باشه حضور دوستان و جمع حاضر در اینجا. رادیو کوهنورد روی موج همدلی فرکانس بی‌نهایت. Thank you.